Hello and welcome back to the Jesus series. سلام. به یک ویدئوی دیگه در رابطه با زندگی عیسی خوش اومدید. Today is the last video before we start to enter the next stage of Jesus' ministry. این ویدئوی آخری هست و از این ویدئو به بعد در رابطه با قدم بعدی مأموریت عیسی صحبت میشه. When he starts to go outside of Galilee and go to different places. یعنی قراره که از این به بعد عیسی بره به بیرون جلیل و به مناطق اطراف تعلیم بده. And in this last video we'll see that there was something on Jesus' mind. توی این ویدئوی آخر هم متوجه میشیم و میبینیم که یه چیزی تو ذهن عیسی بوده و میگذشته تو ذهنش. And we have to compare two different gospels to really understand this. و برای اینکه بخوایم این قضیه رو کامل درکش کنیم باید دو تا از اناجیل رو با هم مقایسه کنیم. So we're in Mark chapter 6 first of all. اول از همه از مرقس باب 6 شروع میکنیم صفحه 1309. And in chapter 6 we're going to read verses 30 to 32. آیات 30 تا 32 باب 6 رو میخونیم. و اما رسولان نزد عیسی گرد آمدند و آنچه کرده و تعلیم داده بودند به او باز گفتند. عیسی به ایشان گفت با من به خلوتگاهی دور افتاده بیایید و اندکی بیارامید. زیرا آمد و رفت مردم چندان بود که مجال نان خوردن هم نداشتند. پس تنها با قایق عازم مکانی دور افتاده شدند. So we read part of this before. یک بخشی از این رو قبلا هم خونده بودیم. When the 12 come back from their mission and tell Jesus they've done well. یعنی زمانی که اون 12 تا شاگرد از مأموریتی که عیسی اونها رو فرستاده بود برمیگردن و به عیسی توضیح میدن و میگن که مأموریت رو به خوبی تموم کردن. And it says they were very busy with lots of people around them. و بعد میگه که خیلی هم شلوغ بود اطرافشون، افراد زیادی اونجا بودن و جمعیت زیادی دورشون رو احاطه کرده بودن. They didn't even have time to eat. و حتی انقدر سرشون شلوغ بود که وقت غذا خوردن هم نداشتن. So Jesus says, let's go to a quiet place and get some rest. بنابراین عیسی بهشون میگه که بیاین بریم به یه جای آروم و اونجا یه مقدار استراحت کنیم. And we see in verse 32 it says they went by themselves in a boat to a very solitary place. تو آیه 32 گفته که میگه خودشون تنها با یه قایق رفتن به یه مکان خلوت و آروم. And this is setting up for this great miracle we're going to read about next week, the feeding of the 5,000. به یک مکان دورافتاده رفتن و این موضوع زمینه رو مهیا میکنه برای معجزه‌ای که قراره توی ویدئوی بعدی بخونیم، یعنی غذا دادن به 5,000 نفر توسط یه چیز کوچیک. So Jesus and his disciples are going away to get a bit of quiet and rest. پس قبل از این موضوع عیسی و شاگردانش اول با هم میرن به یک مکان دورافتاده و ساکت که یه مقدار اونجا استراحت کنن. But this isn't the only reason that they're leaving the place they are and going somewhere else. ولی تنها دلیل این که اینجا رو دارن ترک میکنن که به یه جای آروم برن این نیستش. When we look at this same time in Matthew's gospel, we get a bit of extra information. اگر بریم به انجیل متی و در رابطه با همین موضوع اونجا بخونیم، می‌بینیم که یه مقدار جزئیات بیشتری در رابطه با این موضوع بهمون گفته. So Matthew chapter 14. متی باب 14 صفحه 1273 هستیم الان. And verse 13. آیه 13 رو می‌خونیم. چون عیسی این را شنید به قایق سوار شده از آنجا به مکانی دور افتاده به خلوت رفت. اما مردم با خبر شده از شهرهای خود پای پیاده از پی او روانه شدند. So it's the same occasion. باز داره در رابطه با همون موقعیت و همون زمان صحبت میکنه اینجا. You know, the next thing that happens is the crowds following and then the feeding of the 5,000. بعد از این موضوع جمعیت همه میان دنبالش و بعد اون معجزه غذا دادن به 5,000 نفر اتفاق میفته. It's the same thing in Mark's gospel and Matthew's gospel. که دقیقاً همون چیزی هستش که توی انجیل متی و مرقس هم گفته شده. But here the focus isn't on getting some rest. It says Jesus heard something had happened and then withdrew by boat. ولی اینجا میبینیم که قضیه فقط این نیستش که بره یه جای آروم استراحت کنه، بلکه اول آیه 13 گفته که عیسی یه چیزی رو شنید و به خاطر اون قضیه رفت به یک جای خلوت. So clearly something's happened and Jesus thinks now is the time to go. پس واضحه که یه اتفاقی افتاده که عیسی با خودش میگه الان وقت رفتنه.
And we'll see what that is now by reading the previous verses in this chapter. الان با هم متوجه میشیم که چه قضیه اتفاق افتاده بود. آیات قبل از همین موضوع رو از همون ابتدای باب 14 اگر بخونیم متوجه میشیم. So first of all, verses 1 and 2. دو آیه اول باب 14 رو میخونم. در آن زمان آوازه عیسی به گوش هیرودیس حاکم رسید و او به ملازمان خود گفت این یحیی تعمید دهنده است که از مردگان برخاسته و از همین روز که این قدرت‌ها از او به ظهور می‌رسند. So Herod, who was the king of the area, hears about Jesus. هیرودیس که حاکم و پادشاه اونجا بود در رابطه با عیسی میشنوه And he says something very strange. و بعد یه چیز عجیب میگه. He says it's John the Baptist risen from the dead. میگه که این یحیی تعمید دهنده است که از مرگ بیدار شده و الان اینجاست. That's why he can do these miracles. و میگه که زنده شده که الان میتونه این معجزات رو انجام بده. Now to a reader of the gospel, this is a surprise. برای کسانی که این انجیل رو میخونن این قضیه واقعا تعجب برانگیز و سورپرایز کننده است. Because the last time we saw John, he was in prison, but we haven't heard in the gospels that he's died. چون آخرین باری که در رابطه با یحیی میخوندیم توی زندان بود و دیگه در رابطه با مرگش چیزی نشنیدیم. But clearly John has died because Herod is talking about him being risen from the dead. چون پس ولی واضحه که یحیی مرده، چون اینجا هیرودیس داره در رابطه با رستاخیزش از مرگ میگه از مرده ها زنده شده. And what we find out is that John had died because Herod had killed him. و چیزی رو حالا که با هم متوجه میشیم و میخونیم اینه که یحیی تعمید دهنده برای این مرده چون خود هیرودیس کشته بودتش. And Matthew then fills in the gap and tells us what had happened. و خود انجیل متی در ادامه میاد جزئیاتش رو میگه، بهمون میگه چه بلایی سر یحیی اومد. So first of all, verses 3 to 5. آیات 3 تا 5 رو میخونیم. و اما هیرودیس به خاطر هیرودیا که پیشتر زن برادرش فیلیپوس بود یحیی را گرفته و او را بسته و به زندان انداخته بود، زیرا یحیی به او میگفت حلال نیست تو با این زن باشی. هیرودیس میخواست یحیی را بکشد اما از مردم بیم داشت، زیرا یحیی را به پیامبری قبول داشتند. So Herod had arrested John and he actually wanted to kill him. پس هیرودیس یحیی رو دستگیر کرده بود و قصدش هم این بود که اونو بکشتش. But he was scared to do so. ولی خب میترسید که این کار رو انجام بده. But he was manipulated into killing John, as we will read in verses 6 to 11. ولی حالا آیات 6 تا 11 رو که با هم بخونیم میبینیم که یه جوری بالاخره این کار رو انجام میده و یحیی رو میکشه. در روز جشن میلاد هیرودیس دختر هیرودیا در مجلس رقصید و چنان دل هیرودیس را شاد ساخت که سوگند خورد هرچه بخواهد به او بدهد. دختر نیز به تحریک مادرش گفت سر یحیی تعمید دهنده را همینجا در طبقی به من بده. پادشاه اندوهگین شد اما به پاس سوگند خود و به احترام میهمانانش دستور داد که به او بدهند. پس فرستاده سر یحیی را در زندان از تن جدا کرد و آن را در طبقی آورده به دختر دادند و او نیز آن را نزد مادرش برد. So it's a horrible story. داستان فوق‌العاده بدی بود. But the point is, Herod executed John the Baptist. ولی نکته داستان اینجاست که بالاخره هیرودیس یحیی تعمید دهنده رو کشت. And now he thinks that Jesus is John the Baptist risen from the dead. و الان که در رابطه با عیسی شنیده فکر میکنه که عیسی همون یحیی تعمید دهنده است که از مرگ زنده شده. And this is what Jesus hears, which makes him go. و همین هستش که عیسی میشنوه این خبر رو و به خاطر همین از اون منطقه میره. We see this in verse 12. توی آیه 12 میبینیم. شاگردان یحیی آمدند و بدن او را برده به خاک سپردند و سپس رفتند و به عیسی خبر دادند. So John the Baptist's disciples actually tell Jesus what's happened. پس یعنی شاگردهای یحیی تعمید دهنده اومدن و به عیسی خبر دادن که چی شده. So this seems to happen whilst the 12 disciples are out on their preaching mission. پس یعنی به نظر میرسه اون موقعی که عیسی 12 تا شاگردش رو برای مأموریت بشارتی فرستاده بود این وقایع اتفاق میفته در نبود اون 12 شاگرد. Maybe this is the first time Jesus finds out his cousin
has died. شایدم این اولین جایی بوده که اصلا عیسی در رابطه با مرگ یحیی تعمید دهنده میشنوه. But even if it wasn't the first time he found out, he knows there is problems. ولی حتی اگر این اولین بار هم نبود که خبر مرگش به گوشش رسیده بود، باز هم متوجه شده که یک مشکلی وجود داره. The king Herod in the area is now probably going to be trying to get after him. و احتمالاً الان هیرودیس که پادشاه اون منطقه است دنبال عیسی است که تلاش کنه که عیسی رو پیدا کنه و اون رو بکشتش. And as we've already seen in previous videos, pretty much anyone who will believe in this area has now believed. و توی ویدئوی قبلی هم گفته بودیم که تقریبا دیگه هر کسی که توی این منطقه بود و میتونسته ایمان بیاره دیگه الان شنیده و ایمان آورده، باور کرده. So considering all things, it seemed like the right time to move on to a different area. پس با توجه به تمامی این وقایعی که الان اتفاق افتاده، به نظر میرسه که الان زمان مناسبیه که عیسی از این منطقه بره و به جای دیگه‌ای بره و ادامه بده. But when Jesus is doing this, it's in his mind that his cousin has been killed. ولی در تمام اون مدتی که عیسی داشته این کار رو انجام میداده، تو ذهنش میگذشته در رابطه با یحیی تعمید دهنده که چطور مرده. And remind Jesus surely of what's coming for him in maybe 1 or 2 years' time. و این موضوع بهش یادآوری میکنه که قراره توی یک مدت زمان کوتاهی در آینده، 1 سال 2 سال آینده قراره چه بلایی سر خودش بیاد. So when he and his disciples go off to this quiet place, پس وقتی که عیسی و شاگرداش بعد از این قضیه میرن به یک جای خلوت، it is probably on his mind about this death and his death. احتمالاً تمام اون مدتی که عیسی و شاگرداش تو اون جای خلوت بودن داشتن در داشته عیسی تو ذهن خودش به مرگ یحیی و به مرگ خودش در آینده فکر میکرده. And again, I think this gives us a bit of an insight into what life was like for Jesus. و به نظرم این باعث میشه که باز هم درک کنیم که زندگی عیسی چطور بوده و توی زندگی چه چیزهایی بهش میگذشته. He was the one in charge. He was the one organizing where they all went. عیسی بوده که در همه کارها رو برنامه‌ریزی میکرده و بهشون میگفته که کجا برن و چیکار کنن. Those of you who are parents may have experienced this with your children. کسانی که فرزند دارند احتمالاً چنین تجربه‌ای رو در رابطه با فرزندانشون دارن و حس میکنن الان. As a parent, you are instructing the children where to go. You are organizing things. همه کسانی که فرزند دارن فرزندانشون رو رهبری میکنن، یعنی بهشون میگن که چه کار بکنن و چه کار نکنن و مسئولیت فرزندان به عهده اونهاست. And the children just have to go. They don't know everything that's going on. و اون بچه هم دیگه هیچ اطلاعی از این که شماها پدر مادرشون چی کار دارن میکنن و چطور دارن این برنامه‌ریزی رو انجام میدن ندارن، فقط دارن همینجوری به عنوان یه بچه زندگی میکنن. Whereas you might have lots of things on your mind, lots of worries, lots of problems you are trying to sort out, and the children don't know anything about this. ولی شماها به عنوان یک پدر و یک مادر نگرانی هایی توی ذهنتون دارین، توی فکرتون چیزهای مختلفی میگذره و چیزهای زیادی هست که باید حلشون کنید، چیزهایی که بچه ها اصلا هیچ خبری از اینجور چیزها هم ندارن. I think this is what it was like for Jesus. به نظر من تو ذهن عیسی هم دقیقاً همینجور چیزا میگذشته. He was looking after the disciples like children, saying, I can see you're tired. Let's rest. عیسی هم دقیقاً مثل بچه هاش از شاگرداش مراقبت میکرده. به شاگرداش نگاه میکرده و میدیده که خستن و میگفته خب الان وقتی این که بخوان یه جا برین و استراحت کنین. But he had all these other things to plan and think about that they knew nothing about. ولی چیزای دیگه‌ای هم تو ذهن خود عیسی میگذشته و میبایست براشون برنامه‌ریزی میکرده که شاگردها هیچ خبری نداشتن از اون چیزهایی که تو ذهن عیسی است. About the harder times that were coming, about his own death. در رابطه با زمان سختی که پیش رو هست، در رابطه با مرگ خود عیسی، اون شاگردها هیچ خبری نداشتن. Things that they knew nothing about. اونها اصلا هیچ اطلاعی در رابطه با اینجور سختی هایی که تو ذهن مسیح میگذشت نداشتن. So again, even though Jesus had many people around, I think he was quite lonely. پس با وجود این که آدمای زیادی همیشه دور و بر عیسی بودن، به نظرم عیسی همیشه یه جورایی تنها بود. You know what it's like if you have lots of thoughts and problems but you can't share it with anyone. خودتون هم احتمالاً چنین چیزی رو حس کردین وقتی که مشکلات زیادی دارین، چیزای زیادی تو ذهنتون میگذره که نمیتونین اون رو به دیگران بگید.
This is what it was like, I think, the whole time for the Lord Jesus. به نظر من تو کل زندگی عیسی این حس رو داشته عیسی مسیح. And despite that, he's still thinking about his disciples, getting them rest and looking after them. و علیرغم تمامی اون نگرانی ها و تمامی اون افکاری که تو ذهنش بوده، باز هم مراقب شاگردانش بوده، مراقب اونها بوده و حواسش بوده که اگه خستن استراحت کنن. I think again it just helps us appreciate how hard life was for Jesus. که با درک این قضیه بهمون کمک میشه که قدردان این باشیم که چقدر زندگی مسیح سخت بوده. And how amazing it was he still did everything good and right. قدردان این قضیه باشیم و خب باعث تعجب ما میشه که با وجود تمامی این سختی ها هنوز هم چقدر خوب همه مسئولیت هاش رو پیش میبرد و چقدر خوب همه رو رهبری میکرده. And that ends his first great ministry in this area of Galilee. که با این داستان این مأموریت مسیح، یعنی این بخش از مأموریت مسیح توی این منطقه جلیل به پایان میرسه. And from next week he goes to a different area and it's the start of visiting lots of new areas. و از هفته آینده توی ویدئوی بعدی میبینیم که عیسی از این منطقه به مناطق دیگه میره و به اونجا شروع میکنه به تعلیم دادن. And it starts with that very famous miracle, the feeding of the 5,000. و شروع اون بخش جدید از مأموریتش هم با یه معجزه خیلی معروفی هستش، با معجزه غذا دادن به 5,000 نفر. And we'll see that next video. که در رابطه با این معجزه توی هفته آینده با هم میخونیم. Thank you. ممنونیم.